سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با ادامه دوره جامعه بازار کریپتوکارنسی، قسمت همبستگی و کورلیشن. خب، در بازار کریپتوکارنسی ما مبحثی داریم به نام کورلیشن که توی این قسمت در خدمتتون هستیم با توضیحات بیشتر. و من قصد دارم که در مورد با روانشناسی بازار هم کمی در موردش باتون صحبت بکنم. برای اینکه بخواید شما شروع بکنید به ترید کردن، نیاز دارید که یه سری روابط رو بین ارزها بدونید و یه واچ لیستی برای خودتون درست بکنید. در خصوص واچ لیست باید بگم که تعداد جفت ارزایی که دارید ترید میکنید رو بر اساس سبک معاملاتیتون انتخاب میکنید. یعنی نمیشه یک نسخه پیچید برای تمام افراد و هر فرد بر اساس تایم فریمی که انتخاب میکنه، بر اساس سبک معاملاتی که داره و بر اساس وقتی که میتونه بذاره و بر اساس مهارتی که داره، واچ لیست خودش رو میاد حالا تعداد ارزهایی که نیاز داره رو انتخاب میکنه. و نکته دیگه‌ای که وجود داره این که چجوری یک واچ لیست خوب برای پلنتون طراحی بکنید. توی دوره پیشرفته کامل و مفصل در مورد صحبت میشه که حقیقتا دلیل این که توی ویدیوها بهش نمیپردازیم اینه که مبحث تخصصی هست و نیاز هستش که یه مقدار بیشتر در موردش توضیح داده بشه. ببینید، بین ارزها و جفت ارزهایی که توی بازار کریپتوکارنسی هست یک وابستگی هست که شما اگر بخواید این وابستگی رو به صورت درست ببینید، توی سایتی که براتون مشخص شده میتونید برید سرچ بکنید و کورلیشن ها رو ببینید. خب، سطر و ستون ها رو اگر به هم متصل بکنید متوجه میشه که حالا توی این لحظه که من این اسکرین شات رو گرفتم، کورلیشن بین اتریوم و بیت کوین 87% مثبته و بین بیت کوین و لایت کوین 65% و بین بیت کوین و ریپل 48% و بین بیت کوین و کاردانو 53% و این رو میتونید به صورت حالا بستش بدید و الی آخر. ببینید، نکته که وجود داره، کریپتوکارنسی معمولا اینجوری هستش که کورلیشن مثبت زیادی دارن با بیت کوین. یعنی من اگر واچ لیستم رو بیارم، حالا یکی از اکانت های تریدینگ ویو خودم رو بیارم که خب حالا این اکانت میتونه باشه، یه مقدار تعداد تپ هایی که باز کردم زیاده و خب نگاه بکنید میبینید که بیشتر واچ لیست من سبزه و سعودیه. میبینید یعنی میزان رشدی که داشتن اکثرا سبزه. حالا ویوز و لینک دوتا ارزی هستن که چون خبر دارن منفی شدن، اینا دارن آن لیست میشن. حالا این خبرها هم باید بدونید دیگه، به عنوان یه تریدر بهتون گفتم نیوز رو کجا میتونید ببینید. اینا قراره که از لیست صرافی بایننس و یکی دو تا صرافی دیگه حذف بشن، به خاطر این یه دفعه نزولی شدن، وگرنه بقیه رو نگاه بکنید اوکی ان، همه سبزن. چرا دلیل این که سبزن چیه؟ دلیلشون اینه که بیت کوین سبزه. ببینید کورلیشن خیلی زیاده. وقتی بیت کوین بره بالا همشون معمولا میرن بالا و به این میگن کورلیشن. و خیلی مهمه که شما این موضوع رو بدونید. وقتی که تریدر هستید یه مقدار جدا از منطق و غیر منطقی هستش که شما بیایید هم پوزیشن بای روی مثلا بیت کوین بگیرین، هم یه پوزیشن بای روی مثلا ارزی که 90% روش کورلیشن داره. انگار شما دو بار معامله کردید رو همون ارز، چون اگر بیت کوین میخواد بریزه اون ارز هم میخواد میریزه دیگه. برای اینکه منظورم رو بهتر بهتون بگم، ببینید به طور مثال الان اگر این حمایت مثلا 30 دقیقه بیت کوین بخواد کار بکنه و به سمت بالا بره، همین حمایت رو ما تو اتریوم هم داریم، ETHUSDT. خب و نگاه بکنید حالا یه ذره جاهاشون متفاوت هست، یعنی از نظر پرایس اکشنی شاید یه مقدار تفاوت ایجاد بشه بین جاهاشون، ولی ببینید این کار کرده. چرا کار کرده؟ چون حمایت بیت کوین کار کرده
و اجازه بدید اینا رو بذارم کنار هم. خب الان بهتر شد. ببینید چه اتفاقی افتاده. بیت کوین رفته بالا. از کجا؟ از اینجا. اتریوم هم دقیقاً پشت بندش رفته بالا. من اگر 80% کریپتوکارنسی ها رو براتون اینجوری بخوام مثال بزنم، همین اتفاق افتاده. این نشون دهنده چیه؟ نشون دهنده که کورلیشن تو بازار هست. بیت کوین بره بالا، بقیه‌شون پشت سر هم میان بالا. ناحیه بیت کوین کار بکنه، ناحیه همشون کار میکنه. بیت کوین بخواد حمایتش رو از دست بده، یعنی مثلا اگر بیت کوین بخواد این گره معاملاتی رو از دست بده، مطمئن باشید اتریوم هم این حمایت رو، حالا حمایتش این پایینه، این حمایت رو از دست میده. پس چی؟ وقتی که ما بحث کورلیشن رو میدونیم، اگر شما بیاد خودتون رو گول بزنید بگید که من یه معامله میگیرم رو حمایت بیت کوین 1% ریسک، یک معامله میگیرم روی اتریوم 1% ریسک، این اشتباهه. چرا؟ چون کورلیشن وجود داره و شما انگار یک معامله کردید با 2% ریسک، چون اگر این حمایت از دست بره، این حمایت هم از دست میره و باید به مبحث کورلیشن ها توجه بسزایی بکنیم. توی بازار فارکس چون ما خیلی دامنه انتخابمون وسیع تره، میتونیم یه جوری واچ لیستمون رو بچینیم که ارزهایی که کورلیشنشون خیلی به هم نزدیکه کمتر بشه تا بتونیم ما تعداد معاملات بیشتری رو داشته باشیم. توی کریپتو این اتفاق نمیتونه بیفته، حداقل تا الان که دامیننس بیت کوین 50% هستش و تقریبا رهبر بازاره. شما زمانی میتونید بگید که من میتونم همزمان روی 10 تا ارز کار بکنم که این 10 تا ارز هیچ ربطی و هیچ سنخیتی با هم دیگه نداشته باشن. وقتی با هم برم بالا و با هم برم پایین، انگار که شما دارید روی یک چارت ترید میکنید. بریم بررسی بکنیم حالا رفتارشناسی و اینکه چارت ها کدومشون به کدوم ربط داره. ببینید من چارت بیت کوین رو میذارم بمونه و پایین چارت هم رو میکنم USDT، چارت دامیننس تتر، که خب اختصارش رو دیدید دیگه، USD.D میتونید سرچ بکنید. دقیقاً اگر من بخوام این دوتا چارت رو با هم سینک بکنم که هست، همین اتفاق به صورت معکوس افتاده، انگار که یک آینه این وسط هست و هر جایی که بیت کوین رفته بالا، چارت دامیننس رفته پایین. هر جایی که ناحیه حمایتی بیت کوین کار کرده، ناحیه مقاومتی دامیننس هم، دامیننس تتر هم کار کرده. هیچ تفاوتی نداره. پس رابطه بین دامیننس تتر و بیت کوین توی اکثر مواقع معکوس هم هستن. این بریزه اون میره بالا و معکوسش. وقتی هم که رنج میزنن با هم رنج میزنن، مثل اینجا که همونجور که میبینید بیت کوین رنج زده، دامیننس هم رنج زده. پس شما میتونید به این دوتا چارت رو معکوس هم داشته باشید. دلیلش هم خیلی روشنه. دامیننس تتر سهم پول استیبل کوین و دلار هست. خب وقتی که دلار خارج میشه، خب در اکثر مواقع وارد بیت کوین میشه، یعنی تریدرها دلارهاشون رو یا تترهاشون رو بیت کوین میکنن و بیت کوین صعودی میشه، پس سهم بازار تتر میاد پایین و معکوسش. این یکی از چارت هایی بود که خدمتتون گفتم. خیلی از تریدرها میان تحلیل های خودشون رو حتی روی تتر انجام میدن، یعنی میان میگن که اگر که مثلا دارم میگم این ناحیه چه میدونم، بذارید بیه مثلا تحلیل ریز و کوچیک بکنیم، میان میگن که اگر که این حمایت از دست بره و دامیننس شروع بکنه به شکستن این ناحیه، بیت کوین صعودی میشه. خب میان تحلیل هاشون هم میکنن، به خاطر اینکه میدونن که معکوس عمل میکنه و اگر این بخواد بریزه و پول بک بزنه، اصلاح بکنه، بیت کوین میتونه همین کار رو به صورت معکوس انجام بده. حالا میتونن تارگت هم بذارن که مثلا میتونه هدفش این محدوده ها به طور مثال برای اولین تارگت باشه و میان به طبق همین تحلیل یه تارگت هم برای بیت کوین تعریف میکنن. و عرضم به حضورتون که در مورد با مارکت کپ هم اجازه بگید که من همین داستان رو بهتون بگم که چارت پایین رو میکنیمش توتال.
تو توتال خودمون، توتال بدون پسوند. اگر نگاه بکنید باز هم ما یک کورلیشن خیلی شدیدی بین توتال یعنی همون مارکت کپ کل بازار کریپتوکارنسی داریم با چارت بیت کوین. خیلی طبیعیه به خاطر که 50% قضیه رو بیت کوین داره رهبری میکنه و با همدیگه دارن بالا پایین میشن، پس طبیعیه که اینها با همدیگه کار بکنن. خیلی از معامله‌گرها و تحلیلگرها باز هم میان تحلیل هاشون رو روی توتال یک یا توتال انجام میدن. من دارم سعی میکنم این دوتا چارت رو با هم سینک بکنم. دقت بکنید که وقتی که بیت کوین رفته بالا، چارت ببینید دقیقاً توی یک لحظه ساعت های پایین رو نگاه کنید، رأس ساعت 4 که بیت کوین رفته بالا، کل کریپتو مارکت کپ هم رفته بالا. حالا نگاه بکنید ما یک چارت آلفا داریم، پیشرو داریم، یک چارت که روی چارت آلفا حرکت میکنه، پشت به پشتش حرکت میکنه و شما باید بدونید که الان اونی که سردمدار هست و اونی که جلو رونده هست بیت کوینه یا چارت پایینی که توتاله. خب خیلی مشخصه که دلیل این که چارت توتال رفته بالا صعود بیت کوین بوده. علت و معلول رو اشتباه نکنید، نه اینکه این رفته بالا بیت کوین هم رفته بالا. بیت کوین رفته بالا یک، این میشه معلول، این میشه دلیل. دلیلش این بوده که این رفته بالا. در مورد با دامیننس تتر برعکسه، دامیننس تتر ریخته که بیت کوین رفته بالا. ببینید علتها رو هر چقدر بتونید تشخیص بدید میتونید به ریشه حرکت و ریشه منشأ حرکت و دلیل حرکت بیشتر نزدیک بشید. حالا من اگر این چارت رو بکنمش چارت BTC .D دامیننس خود بیت کوین، باز چه اتفاقی میفته؟ دامیننس بیت کوین و سهم بازار بیت کوین همونجور که خدمتتون گفتم یک چارتی داشت که در موردش اونجا صحبت کردم که دامیننس بریزه، قیمت بریزه، چه اتفاق میفته و حالتهای مختلف رو صحبت کردیم. خیلی از تحلیلگرها حتی روی دامیننس و سهم بازار بیت کوین هم تحلیل میکنند. درست یا غلطیش رو اجازه بدید داخل کلاس در موردش صحبت بکنیم، ولی این رو بدونید که خیلی از تریدرها میان مثلا میگن که توی سهم بازار بیت کوین یک تریدینگ رنج اتفاق افتاده که حالا مثلا سقفش اینجا میتونه باشه، کفش هم پایین تر. حالا این که تا چه میزان میتونه کار بکنه یا نه، همونجور که خدمتتون گفتم عرضم به حضورتون که داخل کلاس صحبت میکنه. ولی تحلیلگرها وقتی که قیمت و شاخص دامیننس بیت کوین به این محدوده میرسه میان تحلیل ارائه میکنن که دامیننس و سهم بازار بیت کوین میتونه افزایشی بشه و تا یه میزان مثلا انقدر درصد بره بالا و معکوسش. این رو هم گفتم خدمتتون بدونید. داشتیم در مورد با توتال صحبت میکردیم، اجازه بدید توتال 2 رو هم بگیم. توتال 2، خب ببینید توتال 2 چیه؟ حالا ما در مورد با توتال 1 صحبت کردیم، در مورد توتال 2 صحبت نکردیم، ولی چرا احتمالا من اشتباه کردم. توتال 2، بله. خب ببینید فرق و تفاوت توتال 1 با توتال 2 چیه؟ توتال 2 همون مارکت کپ کل کریپتوکارنسی، کریپتو توتال مارکت اکستندینگ بیت کوین، یعنی بجز بیت کوین، یعنی بیت کوین اومدن از تو دلش کشیدن بیرون، شده توتال 2 که تقریبا نشون دهنده کل بازار کریپتوکارنسی بجز بیت کوینه که باز هم بستگی به حرکت بیت کوین داره که اگر حرکت بیت کوین صعودی باشه معمولا این چارت با تأخیر حرکت رو انجام میده و یه مقدار طول میکشه تا حرکت بکنه. بذارید مثلا یه مثال براتون بزنم. خب ببینید همینجا مثال صدقش و مثال
چیزشو میشه زد. خب اجازه بدید من تایم فریم پایینی هم 30 دقیقه بکنم، تایم فریمشون متفاوت. حالا اینجا نظیر به نظیر هم حرکت کردم ببینید، ولی خب خیلی از مواقع هستش که میتونه چارت بیت کوین جلوتر بره. ما توتال 3 هم داریم که میان از مارکت کپ کریپتوکارنسی اتریوم هم کم میکنن و چارتش میشه آلت کوین خالص دیگه. این چارت آلت کوین ها هستش که خب توی بازار میتونید داشته باشینش. خب اجازه بدید یه مقدار قضیه رو بخوایم پیشرفته تر و عرضم به حضورتون که تخصصی ترش بکنیم، در مورد با کورولیشن ها بخوایم صحبت بکنیم. همونجوری که خدمتتون گفتم 80-90% بازار کریپتو کورولیشن دارن، مثبت. هر ارزی که دوست دارید اگر من توی این انتخاب بکنم اصلا هم مهم نیستش ارزی باشه، حالا بذارید مثلا خیلی رندوم یکی رو انتخاب بکنیم، بالایی هم خیلی رندوم من موسم رو میچرخونم یکی رو انتخاب میکنیم. ببینید خیلی تصادفی من دوتا ارز رو توی کریپتوکارنسی انتخاب کردم. تایم فریم بالایی 30 دقیقه، تایم فریم پایینی 30 دقیقه. اجازه بدید سینکشون بکنم، یعنی با هم دیگه در یک راستا قرارشون بدم. این از این تقریبا دارن نزدیک به هم میشن. خب ببینید چه اتفاقی افتاده. از این لحظه ارز بالایی که نئو باشه اصلاح کرده تا این لحظه. ببینیم که توی این زمانی که اینجا نزولی بوده چارت پایینی چه اتفاقی براش افتاده. چارت پایینی هم دقیقاً از اینجا شروع کرده به نزول تا اینجا. ببینید جفتشون اصلاح کردن ولی ATR و گام هاشون متفاوته. این خب طبیعت بازاره که گام های حرکتی ارزها با هم متفاوت باشن. گام های حرکتی چیه؟ ببینید میزان توان حرکتی و ATRی که 4 تا دارن. بیت کوین مثلا اگر 1% تغییر بکنه، یک گام و 1% بره، اتریوم میتونه 2% بره. خب گام و رشد و میزان مومنتوم اتریوم بیشتره، ولی کلیتش رو نگاه بکنید، این ریخته اینم ریخته. برای ما مهم نیست که ATR حرکتی بازار چقدره. چرا؟ اگر ویدیو مدیریت سرمایه رو دیده باشید توی قسمت و توی ویدیو مدیریت سرمایه من بهتون گفتم مهم نیست استاپ لاس ما، حد ضرر ما چقدر باشه. توی بیت کوین شاید استاپ لاس شما 1% باشه، توی یه ارزی مثلا هوک شاید استاپ لاس شما 20% باشه. روی جفتش ما 1% ریسک میکنیم. پس این فکر رو هم بذارید کنار که من میرم روی ارزی ترید میکنم که نوسانات بیشتری داره. خب اگر نوسانات بیشتری داره، همین مقدار نوسانی که میتونه انجام بشه توی کسب سود شما میتونه همون نوسان توی میزان ضرر شما هم اتفاق بیفته. پس بر اساس مدیریت سرمایه برای ما مهم نیست که ارز بالایی میزانی که توی این لحظه، حالا بذارید رشدشو بگم شاید بهتر بفهمید، چون معمولا بچه‌ها معاملات سودی و رشد رو بیشتر دوست دارن. ببین الان نئو اومده 4.5% رشد کرده از لحظه ای که دوتایی با هم رشد کردن. چارت پایینی یا هم هوک اومده چند درصد؟ 4%. 3 خورده 1% این بیشتر رشد کرده. الان مثلا من میتونم بگم این ارز خوبیه نسبت به این ارز که 1% بیشتر سود کرده. خیر. چرا؟ چون من بر اساس مدیریت سرمایه توی این 1% ریسک میکردم، توی این هم 1% ریسک میکردم و وقتی که این حرکت شارپ تری داره احتمالاً استاپ لاس من، حد ضرر من هم توی این چارت بزرگتره. پس پوزیشن سایز من توی این چارت کوچیک‌تره. این مطالب رو امیدوارم متوجه باشید، خیلی مهمه. یکی از مطالبی که مثلا توی بازار فارکس هم اتفاق میفته، بچه‌ها میگن که ما میریم روی چه میدونم نقره ترید میکنیم که مثلا پیپ ولی بیشتری داره. هیچ فرقی نمیکنه. ریسک ما تو نقره باشه، تو داو جونز باشه، توی هر چی باشه ثابته
و میزان نوسانات اونقدری برای ما اهمیت نداره اگر که میخواید به صورت منطقی کار بکنید. اگر میخواید حالا غیر منطقی کار بکنید که بحثش جداه، که بریم حالا یه چیزی بخریم 100,000% رشد بکنه، ریسک چقدر، کل سرمایه. اینجور حرفا رو اگر بذارید کنار، منطقی بخوایم کار بکنیم، این میشه کلیتش. حالا اگر برگردیم سر صحبت خودمون و همون BTC USDT یا همون بیت کوین خودمون، بریم بررسی بکنیم بیت کوین رو. حالا مثلا نگاه بکنین عرض هوک از چه زمانی شروع کرده به رشد کردن. از همون لحظه که بیت کوین اولین کندل صعودی خودش رو ثبت کرد. ببینید بیت کوین رفته بالا، اینم رفته بالا. حالا بیت کوین خیلی رفته بالا، این کم رفته بالا. دلیلش چیه؟ بهتون گفتم معمولا اول بیت کوین میره جلو، یه مقدار رنج که میزنه، بقیه هم پشت بنده شروع میکنن به حرکت. حالا اجازه بدید که یه نگاهی به شاخص دلار هم بکنیم. DXY تحلیلش رو من تقریبا 3 سالی میشه که هر هفته داخل کانال قرار میدم که اگر دوست داشتید میتونید به صورت هفتگی ببینید. ببینید یکی از دلایلی که بیت کوین رفته بالا چیه؟ اجازه بدید دقیقاً از اینجا ببینید بیت کوین کجا رفته بالا. بیت کوین اینجا رفته بالا. شاخص دلار کجا ریخته؟ شاخص دلار اینجا ریخته. اجازه بدید من ببینم این جمعه است، فرایدی، خب ماندی، اینجا درست شد. ببینید نکته‌ای که وجود داره، الان شاخص دلار از ابتدای بذارید من درستش بکنم که اصولی بشه. خب الان درست شد. ببینید یه مقدار باید زرنگ تر باشید، یه مقدار باید حرفه‌ای تر به چارت نگاه بکنید. ما بازار فارکس و شاخص دلار رو اینجا ببینید، فرایدی، جمعه بسته شده. بازار که بسته شده، ببینید بازار که بسته شده، بیت کوین باز بوده، ولی چه باز بودن؟ این باز بودن به درد نمیخوره. این باز بودن همون بسته بودنه. چرا حرکت میکرده؟ چون دیتا نداشته. خب دیتا نداشته تا کی؟ تا سشن و بازار لندن باز شده. لندن کی باز شده؟ دقیقا همین خط نارنجی رنگی که براتون کشیدم. نیویورک هم که داره باز میشه، یعنی یه چند دقیقه دیگه نیویورک هم یعنی بازار امریکا باز میشه. ببینید اینجا رو نگاه نکنید که شاخص دلار صعودی شده. اینجا توکیو بوده، اینجا اصلا برای ما مهم نیست. اینجا که توی لندن میاد باز میشه، بازار ریخت، شاخص دلار یک مقدار اصلاح کرد. دلیل اینکه بیت کوین صعودی شد این هست. پس توی بحث چارت آلفا ما اول حرکت رو توی DXY داریم، بعد روی بیت کوین. این اختلاف بعضی وقتا خیلی بیشتر هم میشه. اجازه بدید حرکت شارپ حالا ریزشی اینجا رو بخوایم سینکش بکنیم. آها الان شد. ببینید باز جا مونده. ببینید شاخص دلار دقیقاً روی این کندل سیگنال و حرکت نزولیش رو شروع کرد، رسما اعلام کرد که من میخوام بریزم. حالا ببینید که بیت کوین چه زمانی شروع کرد به رشد کردن. ببینید من از اینجا شاخص دلار داره میریزه، بیت کوین هم داره میریزه. اینجا تریدر هوشمند میگه که یک واگرایی و یک اتفاق نامنطقی داره اتفاق میفته و میاد چیکار میکنه؟ یه پرایس اکشن کار قوی، یه تحلیلگر خوب، یه تریدر خوب میاد اینجا پوزیشن بای میگیره با یک استاپ لاس خیلی کوچیک. چرا؟ چون میدونه شاخص دلار داره میریزه، ساعتش هم داره میبینه، سشنش هم داره میبینه و دقیقاً اینجایی که اولین کندل صعودی دیده شد میاد میبینه این گره هم اینگالف شد. یعنی اینا همه رو باید بررسی بکنم. من دونه دونه دارم مباحث پیشرفته رو کم کم واردش میشیم و اینجا یاد میگیره که باید بیام وارد معامله بشم. این بیس معاملات رو اینجا میبینه، یه نقطه ورود، استاپ لاس این زیر، ریوارد 1، ریوارد 2، ریوارد 3، ریوارد 4، ریوارد 5، ریوارد 6 و 7 هم گرفته.
7%، 8% توی چند دقیقه؟ توی 12 ساعت. و این میشه یک معامله خوب. تشخیص بین کورلیشن شاخص دلار و عقب موندن بیت کوین. حالا همین قضیه رو شما برید روی آلت کوین ها نگاه بکنید، خیلی عقب تر هم هستن. بریم ببینیم دوباره کجا یک حرکت خوب رو شاخص دلار شروع کرده. یک کندل سعودی در سشن امریکا ساعت 5. خیلی مهمه. بریم ببینیم بیت کوین چیکار کرده. بیت کوین چیکار؟ خواب بوده قشنگ. بیت کوین اینجا قشنگ خواب بوده. اینجا نگاه بکنید شاخص دلار شروع کرده به یک حرکت پرمومنتوم و قوی سعودی. چرا میگم قوی؟ گپ ها رو ببینید. وقتی بازار بخواد خیلی قوی بره بالا گپ ایجاد میشه و نگاه بکنید پول بکش رو زده، خیلی قشنگ رفته بالا. بیت کوین اینجا باید میریخته، نریخته رفته بالا. اگر میبینی داره میره بالا، بگرد دنبال نقطه ورود خوب، بگرد دنبال تریگر خوب. اینا همیشه من گفتم توی سبک‌های معاملاتی بهتون یاد میدم که اینجا صبر میکنید یه تریگر بگیرید. اولین تریگری که گرفتید این کندله، معامله فروش رو باز میکنید و از این مبحث و سرفصل کورلیشن ها استفاده میکنید. ریوارد 1، ریوارد 2، ریوارد 3، تقریبا با ریسک 1%، 3% سود. خدا بده برکت. حالا بریم ببینیم دوباره شاخص دلار کجا شروع کرده به یه حرکت. حالا اینجا یک حرکت تقریبا 3 درایو زده، شروع کرده به اصلاح کردن. اینجا باید بیت کوین برخلافش سعودی شده باشه. گمشون کردم. نه، آها الان فهمیدم چی شد. خب ببینید باز هم همین سناریو اتفاق افتاد. باز هم ما اینجا نزول شاخص دلار رو روی این کندل داشتیم. روی بیت کوین چه اتفاقی افتاده؟ بیت کوین یک مقدار عقب مونده، خیلی کم، خیلی کم، در حد چند ساعت. و اینجا شاخص دلار خیلی ریخته، همجوری پشت سر هم تا اینجا بیت کوین خواب بوده. تا اینجا بیت کوین هیچ اتفاقی براش نیفتاده. چند ساعت؟ یه چیزی حدود 20 تا نیم ساعت، میشه 10 ساعت. باز هم پرایس اکشن کار و حالا هر سبکی که دارید، کسی که میتونه کار بکنه و معامله گره میاد ناحیه داخلی این پیوت، سطحی که اینجا داره، گپی که اینجا هست رو میدونه، نقطه ورودش رو کاشته، دوباره نقطه ورود، استاپ لاس، الهی به امید تو، تا ریوارد 6 7 8 الی آخر و تمام. نگاه بکنید. پس خیلی مهمه که ما بشناسیم چارت آلفا چیه، چارت بتا چیه، چارت پیش رونده چیه، چارتی که از روی اون تبعیت میکنه و طبق اون میره جلو کدوم چارته. خب من میتونم همین مثال رو باز هم براتون بزنم که بیشتر متوجه بشید. توی آنچین ها هم ما این قضیه رو داریم. به جای DXY اگر GBP USD چارت پوند رو نشون بدم، چارت پوند دقیقاً کورلیشن مثبت داره با بیت کوین، منتها یه مقدار جلوتر هستش. حالا بذارید این لحظه‌ای که صعود کرده رو روی پوند ببینیم. اینها دقیقاً همینجاست. خب ببینید بیت کوین داشته میریخته، پوند اومده 2 تا 3 تا کندل زد و شروع کرده به صعودی که احتمالاً این برگشته به 50% گپی که توی این لانگ شادو هست اتفاق افتاده. ببینید کورلیشن کاملا مثبت، خیلی قشنگ و منطقی کارا رفته جلو. اینجا که بیت کوین ریخته، اینجا دقیقا میشه اینجا روی پوند ما دقیقا بر پول بک زدیم و شروع کردیم بریختن. پس نگاه بکنید دوباره کورلیشن مثبتی هست بین پوند و
بیت کوین همین کورلیشن توی یورو هم هست، EUR USD و چه بسا یورو قوی تر از پوند. یعنی باز نگاه بکنیم اینجایی که دقیقاً بیت کوین رفته بالا، پوند و یورو رو نگاه کنید چقدر قبل ترش رفته. ببینید اینجا نیستش ها، اینجاست. ببینید دقیقاً این کندل سفید که حالا باید سبز باشه روی بیت کوین همین کندل است. یعنی یورو اومده 1 2 3 4 5 تا کندل نیم ساعت که میشه 2 ساعت و نیم صعودی بوده، تازه بیت کوین یادش افتاده باید صعود بکنه. پس نگاه کنید باز یورو کورلیشن مثبت داره، با هم میرن بالا با هم میان پایین و شما میتونید استفاده بکنید تقلب بگیرید روی چارت یورو. البته که یه نکته‌ای و یک پرانتز اینجا باز بکنم. ببینید شما اگر بخواید دست دوم رو ترید بکنید، یعنی چی دست دوم؟ یعنی شاخص دلار تکون میخوره، شما تازه میرید روی بیت کوین ترید میکنید، این میشه دست دوم. یا دست سوم حتی، یعنی چی؟ یعنی شاخص دلار تکون میخوره، یورو مثلا تکون میخوره و بر اساس یورو بیت کوین ترید، تازه اونم نه دست سوم هم نمیشه، تازه دامیننس تتر تکون میخوره شما میرید رو بیت کوین ترید میکنید، این میشه دست چهارم. بعدا من بهتون میگم که چه فشار و چه دلیل و چه منطقی داره که ما بیایم چارت دست چهارم پنجم رو ترید بکنیم. خب خیلی قشنگ میرید چارت دست اول و خود شاخص دلار رو ترید میکنید و این حالت میشه تقلب کردن. یکی از دلایلی که میگم تریدرهایی که توی بازار فارکس ترید میکنن کریپتو براشون شوخی میشه دقیقا همینه، چون این روابط رو میدونن. همین قضیه توی شاخص های بازار وجود داره. یعنی من اگر که شاخص داو رو بیارم، داو جونز رو بیارم، دوباره میبینید که زمانی که داو جونز، البته داو جونز هنوز باز نشده، ساعت یه ذره دیگه باز میشه. خب بذارید مثلا این ریزش شدید داو جونز رو میبینید، همینو بریم روی بیت کوین ببینیم. میبایست بیت کوین هم توی این لحظه ریخته باشه. ببینید دقیقاً بازار امریکا ریخته، بیت کوین معذرت میخوام ببخشید، بیت کوین کیه که نخواد بریزه؟ یعنی وقتی که بازار بورس امریکا شروع میکنه به اصلاح کردن، بیت کوین عددی نیستش که نخواد اصلاح بکنه. حالا اینجا با هم رفتن، این ریخته اونم پشت بندش ریخته. یا من این مثال رو میتونم توی شاخص سمپی بزنم، SPX و خیلی مثال های دیگه میشه زد که باز هم SMP. بذارید ببینیم اینجا که بیت کوین ریخته دقیقا همین جاییه که SMP با گپ باز شده، میبینید یک کندل نزولی بسته. خب اینجایی هم که حالا صعودی شده، احتمالاً بیت کوین هم باید صعودی شده باشه. این روابط و کورلیشن ها رو شما باید یاد بگیرید. کورلیشن ببینید، حالا نفت و اینا رو نمیخواد، حالا میریم جلوتر نفت و اینا رو تو دوره فارکس بهتون میگم که کورلیشن طلا و نقره و نفت و نمیدونم پوند و بازارهای جهانی و اینا رو بذاریم کنار. اگر بخوایم در مورد با کریپتوکارنسی صحبت بکنیم، شما کورلیشن بین مارکت کپ، ریلایز کپ، نمیدونم دامیننس ها، پرایس ها، آلت کوین ها و اتریوم و بیت کوین و شاخص ها با بیت کوین، اینا رو باید بدونید. و از اون بهتر باید بدونید که چه زمانی بیت کوین میتونه سودی باشه، زمانی که جیب مردم پول اضافه توش باشه، که میریم سراغ فاندامنتال و ریت های خبری که اونجا باید تو چرخه اقتصادی حال خانوار خوب باشه، که خانوار پول تو جیبش باشه، تورم نباشه، اشتغال باشه، تا شهروندی که وجود داره بره سرمایه گذاری بکنه. شهروندی که پول نداره، حالا مثلا شکم خودش رو سیر بکنه یا چه میدونم نیازهای اولیه خودش رو رفع بکنه، چرا باید بیاد بیت کوین بخره؟ پس بعداً میفهمید که یکی از عوامل مهمی که بیت کوین شروع میکنه به سودی شدن اینه که حال اقتصاد
خوبه و زمانهایی که میبینید بیت کوین صعودی هست مثل اینجا 100% شک نکنید که حال اون سرمایه گذارها، اون کشوری که بیشترین سهم رو داره، بیشترین دامیننس رو داره، بهتره که ریت هاشون بعدن توی دوره فارکس بهتون میگم که چه ریت هایی اعلام میشه و بیت کوین پرواز میکنه. امیدوارم که از دیدن این قسمت هم استفاده لازم رو برده باشی. قسمت کورلیشن و همبستگی و وابستگی ارزها بود. حتما برید برای خودتون تمرین بکنید. سایتی که معرفی کردم رو حتما سرچ بکنید و در موردش ساعتها باید بشینید و چک بکنید و تست بکنید و نگاه بکنید. پرسود و پربرکت باشید. روزتون خوش.